با سلام به برق خودرو سیگنال خوش اومدید. امروز یه دونه خودرو سمند ماکس داریم با ایراد برق دزدی که ماشین در حالت خوابش هلوش 500 میلی آمپر جریان میکشه و توی کمتر از 24 ساعت باتری این ماشین میخوابه و استارت نمیخوره. میریم برای ارزیابی این خودرو. در ادامه ارزیابی خودرو سمند مدل 90 سری ماکس که ایراد برق دزدی داشتیم، یونیت‌های مربوط به سیستم شبکه رو دونه دونه جدا کردیم و نهایتاً با جدا کردن نود PDN درب جلو سمت شاگرد مشکل برق دزدی برطرف شد و جریان کشی حدود 70 میلی آمپر ما روی این سیستم داریم و دیگه باتری نمیخوابه. از لحاظ سخت افزاری چک کردیم، ایراد آبخوردگی و خرابی سخت افزاری داخل یونیت نیست و احتمالاً ناهمخونی ورژن دانلود شده بر روی قطعات باعث ایجاد این برق دزدی شده. میریم برای دانلود و تغییر برنامه نود DDN و بقیه نودها.